من نمیخوام با این دختر حرف بزنم. از پیش سالن رد میشدم یا گفت اصیل ایلدریم و اسم منو که شنیدم مجبورا تشویق کردن، از حسادت ترکیدن. اون رسوایی چی بود پسر؟ جایزه نگرفتن فاتح به کنار، اینکه اصیل گرفته شکم ناجور بود. داداش معذبم بپرسم یا نه، برای کنجکاوم داستان تو بدونم. بازنم رو هم ریخته بود. ایشی لوله و همون میبوسیدم. شوکه شدم. اصیل گفت ازت عکس دارم. ایشیلم تهدید کرد. به حسابت میرسه. ای بابا این لئو کجاست؟ بعد از شام تو اتاق مطالعه با هم یه قهوه بخوریم، یکم صحبت کنیم. اون دختره گفت من دنبال پول نیستم، من خود فرازم. عکسایی که دستت رو بدش به من. اگه سهام میخوای معاملتو با کسی بکن که دارتش، نه با این شیر.